بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز درباره مچ پایتون بحث میکنیم که چرا بتونیم از مچ استفاده کنیم. د مچ استیتمنت برای استفاده میکنیم به خاطر اکشن های مختلف در شرط ها. مثلا چند شرط داشته باشیم، مثل if و else، ما میتونیم از مچ استفاده کنیم. مثلا داریم گرامرش دوستا عزیز چی هست؟ داریم مچ اکسپرشن، داریم دوم کیس x में کد بلاک में کیس y में و کد بلاک में کیس z में و کد بلاک में. در قسمت که کارا رو انجام میتیم تکمیل میشه. میگه how it work، چه رقم کار میکنه. داریم میگه the match expression evaluated once. میگه دوستا عزیز match statement یک بار میگه و هم در اولش مثل که مازده گفته کیس 1 و کیس 2. دیگه داریم میگه the value of expression، میگه همین قیمت های اکسپرشنی مقایسه میشه درباره هر کیس ها. کیس چی هست؟ این یک نام داریم به نام کیس. میگه if there is a match، میگه کدام match باشه as associated as code as executed، میگه کد ما execute میشه یا انجام میشه. the example یک تا داریم دوستایز به طور مثال میگه یک مثال است دی یا روز مساوی است به 4 و میگه مچ دی کیس 1 داریم پرنت مانده، کیس 2 داریم میگه پرنت تیوزده، کیس 3 داریم میگه پرنت کو ونزده یا چهارشنبه، کیس 4 داریم پرنت کو ترزده پنجشنبه، کیس 5 داریم فرایده یا روز جمعه و 6 داریم ساتردی شنبه و کیس 7 داریم مثلا پرنت سانده. به نظر ما که ما مطمئن هستم ترزده میبینیم رنش میکنیم درستی، به خاطر که ما خواستیم روز چهارم ببینیم. و داریم دیفالت ولیو. دیفالت ولیو یعنی قیمتی که از قبل تعیین شده. دوستا عزیز دیفالت ولیو در آخر میآید و همراه با یک اندرسکور میآید. یک مثال داریم میگه دی یا روز از مثلا 5 یا مثلا میگیریم اف. میگه مچ دی 6 داریم today is Saturday شنبه است. کیس 7 داریم میگه today is Sunday امروز یک شنبه است. کیس آخر داریم یا دیفالت ولیو داریم میگه look forward to weekend، به روزهای هفته پیش رفته برو. حالا میریم یک بار رنش میکنیم میگه today is Sunday، به خاطر هفت میباشه Sunday. و داریم کامباین ولیو، مقایسه کردن ولیو ها یا قیمت ها. شما میتونید مقایسه کنید با آپریتور بغیر از که کیس استفاده کنید. شما میتونید از این آپریتور استفاده کنید و میتونیم که چندین اف کندیشن هم بیاریم. میریم در قسمت سوالات می what is the correct which character can be used، می کدام کاراکتر استفاده میشه default case value in match statement در بیانیه مچ. میگه از کدام default value که از قبل ساخته شده استفاده میشه. سومیش درست است. سبت آنسر میگیم درست بود. میریم با سوال بعدی ما. insert the correct keyword to make a match statement. میگه اگه میخوای یک match statement بسازی چیزهای درستش بر ما بگو. در بخش اول گفتیم که خود match میایه و در بخش دوم داریم کیس، در بخش سوم هم داریم کیس، در بخش چهارم هم داریم کیس. حالا میبینیم سبت آنسر میگیم درست بود. میریم با سوال بعدی ما. و در قسمت سوال آخری میگه کدام آپریتور یا عملگر برای اور استفاده میشه برای کیس اِوالویشن. گزینه آخر درست است. تشکر از شما دوستان عزیز که تا این دفعه همراه ما بودین. صفحه ما رو سابسکرایب کنین و لایک کامنت را فراموش نکنین. اگر کدام سوال داشتین میتونین در کامنت ها بگوین. تشکر.